سلام به همگی. دنیای هوش مصنوعی هر روز داره بزرگتر و خب راستش یکم گیج کننده تر میشه. اینقدر حرف و حدیث در موردش هست که آدم نمیدونه اصلا از کجا باید شروع کنه. امروز میخوایم دقیقاً همین مشکل رو حل کنیم و با هم ببینیم اون اولین کتابی که واقعاً باید بخونید کدومه. پس اگه آماده‌اید بزنید بریم. بریم سراغ بخش اول، پیدا کردن مسیر یادگیری. ببینید، نکته کلیدی لیست بلند بالا از کتاب‌های مختلف نیست. نه، کلید اصلی اینه که اولین قدم درست رو برای خود شما پیدا کنیم. و برای پیدا کردن اون قدم درست، اول باید از خودتون بپرسید من کیم و از هوش مصنوعی چی میخوام؟ هدف اصلی ما دقیقاً همینه. میخوایم کتاب‌ها رو بر اساس شخصیت‌های مختلف دسته‌بندی کنیم، شما ببینید جزو کدوم گروه قرار میگیرید تا بتونیم کتابی رو بهتون معرفی کنیم که دقیقاً به کارتون بیاد. سازنده ها و دانشجوها، یعنی کسایی که دوست دارن آستینا رو بالا بزنن و یه چیزی خلق کنن. اگه شما یه سازنده هستید، یعنی چی؟ یعنی احتمالاً حوصله بحث‌های خیلی تئوریک و فلسفی رو ندارید. دوست دارید تئوری رو به عمل تبدیل کنید. دوست دارید کد بزنید و مستقیماً برید سر اصل مطلب. خب، برای شما که اهل عمل هستید، یه پیشنهاد عالی داریم. کتاب هوش مصنوعی با پایتون. این کتاب دقیقاً همون چیزیه که میخواید. قدم به قدم بهتون یاد میده چطور با پایتون که خب زبان اصلی این حوزه است، الگوریتم‌ها رو پیاده سازی کنید و اولین سیستم‌های هوشمندتون رو بسازید. امتیازش هم خیلی بالاست. فقط یه نکته کوچیک که بعضی از خریدارا گفتن اینه که چاپش سیاه و سفیده که خب شاید خوندن کدها رو یکم سخت‌تر کنه، ولی از نظر محتوا فوق‌العاده است. و اما اگه شما دانشجویی، به این عدد نگاه کنید. 1500. این تعداد دانشگاه‌های معتبر در سراسر دنیاست که از کتاب رویکردی نوین به هوش مصنوعی نوشته راسل و نورویک به عنوان کتاب مرجع اصلیشون استفاده می‌کنن. به این کتاب میگن انجیل هوش مصنوعی، یعنی دیگه حرف آخر رو تو این زمینه میزنه. کتاب سنگینی، شکی درش نیست، ولی اگه می‌خواید بنیان علمی قوی داشته باشید، ارزشش رو 100% داره. خب، از دنیای کدنویسی و دانشگاه فاصله میگیریم و میریم سراغ گروه دوم. استراتژیستا و رهبران، یعنی کسایی که باید تصویر بزرگتر رو ببینن و مسیر رو مشخص کنن. اگه شما یه استراتژیست هستید، یعنی چی؟ یعنی هوش مصنوعی رو به چشم یه نیروی قدرتمند می‌بینید که داره کسب و کار، سیاست‌های بین‌المللی و کلاً اقتصاد جهانی رو از نو شکل میده. جزئیات فنی شاید اولویت اول شما نباشه، اما میخواید بدونید این بازی بزرگ چطور داره پیش میره. این کتاب واقعاً یه زنگ بیدار باشه برای هر کسی که به آینده کسب و کار و ژئوپلیتیک اهمیت میده. و اما یک کتاب بی‌نظیر دیگه برای این گروه، عصر هوش مصنوعی. ببینید این کتاب چقدر خاصه. 3 نویسنده داره: هنری کیسینجر، سیاستمدار معروف، اریک شمیت، مدیرعامل سابق گوگل و دانیل هوتنلاکر، یه دانشمند برجسته. یعنی شما دارید از 3 زاویه کاملاً متفاوت به ماجرا نگاه می‌کنید: سیاست، تکنولوژی و علم. انگار نشستید توی یه اتاق با این 3 نفر و دارید به آینده دنیا فکر می‌کنید. واقعاً ترکیب بی‌نظیریه. و میرسیم به گروه آخر که یه جورایی 2 گروه در یک گروهه: متفکرها و تازه‌کارها. یعنی ذهن‌های کنجکاوی که دائم میپرسن چرا و اگه اینجوری بشه چی؟ پس شما یا یه متفکر هستید، یعنی مجذوب آینده بشریت و سوالهای بزرگ شدید، یا یه مبتدی که فقط دنبال یه نقطه شروع ساده و روشن میگرده تا بفهمه این همه هویاهو برای چیه. برای متفکرها، کتاب زندگی 390 از مکس تگمارک یه انتخاب بی‌نظیره. مفهوم اصلیش اینه: زندگی 1 و 0 مثل باکتریه که سخت افزار و نرم افزارش ثابته. زندگی 2 و 0 مثل ما انساناست که سخت افزارمون ثابته ولی نرم افزارمون یعنی یادگیری رو میتونیم تغییر بدیم. و زندگی 3 و 0 شکلی از حیاته که میتونه هم نرم افزار و هم سخت افزار خودش رو طراحی کنه. این کتاب شما رو با سوالای فوق‌العاده عمیق در مورد آینده، آگاهی و اخلاق روبرو میکنه. ذهنتون رو کاملاً به چالش میکشه. و اما برای شما که مبتدی هستید و میخواید اولین قدم رو بردارید، 2 پیشنهاد عالی داریم. اگه یه طور خیلی سریع و جذاب و غیر فنی میخواید، کتاب هوش مصنوعی به زبان ساده عالیه.
خیلی سریع شما رو با دنیای هوش مصنوعی آشنا میکنه. اما اگه دنبال یک کتاب با ترجمه فارسی و واقعاً روان و خوشخوان هستید، کتاب هوش مصنوعی از آقای نوید فرخی به شدت توصیه میشه. این کتاب به خاطر زبان ساده و قابل فهمش خیلی تحسین شده و مفاهیم پیچیده رو راحت میکنه. بسیار خوب. حالا وقتشه همه اینا رو جمع‌بندی کنیم. اولین قدم شما منتظرتونه. اینم از خلاصه کل ماجرا. خیلی ساده و روشن. ببینید شما کی هستید. دانشجو یا برنامه نویسید، پس برید سراغ هوش مصنوعی با پایتون یا اون کتاب مرجع معروف، رویکردی نوین. مدیر و استراتژیستید، ابرقدرت‌های هوش مصنوعی یا عصر هوش مصنوعی برای شماست. اگه اهل فکر و فلسفه‌اید، زندگی سرحب رو از دست ندید. و اگه یه مبتدی کنجکاو هستید، با هوش مصنوعی به زبان ساده یا کتاب روان آقای فرحی شروع کنید. دیگه انتخاب از این راحت‌تر نمیشه. و این جمله رو همیشه یادتون باشه. یادگیری یک سفره، نه یک مقصد. دنیای هوش مصنوعی هر روز داره عوض میشه. پس مهم نیست امروز دقیقاً از کدوم کتاب شروع میکنید. مهم اینه که اولین قدم رو بردارید و توی این سفر هیجان انگیز باقی بمونید. این سفر بدون شک یکی از جذابترین سفرهای فکری زندگی شما خواهد بود. پس حالا این شما و همه گزینه‌ها. اولین قدم شما کدوم کتاب خواهد بود؟